درود به همگی، وقتتون بخیر باشه. خب توی جلسه قبل دیدید که چجوری دیتا رو ما وارد SPSS میکنیم، چه از طریق نرم افزار اکسل فراخوانی کنیم، چه حالا خودمون بیایم پرسشنامه رو دستی وارد کنیم. هر دوتا آموزش داده شد. ولی حالا میخوایم ببینیم وقتی دیتا رو وارد کردیم، قبل از اینکه بریم وارد مرحله تحلیل بشیم، مرحله حالا استخراج یه سری نتایج بشیم، چه کارهایی باید روی دیتا انجام بدیم. اولین مرحله این هستش که با توجه به پرسشنامه‌ای که در اختیارمون هست یا با توجه به توضیحات داده ها بیایم ببینیم آیا موردی هستش که قرار باشه نمرات معکوس بشن یا نه. مثلا این پرسشنامه رو در نظر بگیرید. ببینید اینجا یه سری از آیتم ها اومده گفته نمره وارونه دارن، یعنی سوالات معکوس هست. یعنی اگر به صورت معمولی بسیار موافقم عدد 5 رو میپذیره، توی این نمرات معکوس بسیار موافقم عدد 1 رو میپذیره و الی آخر. خب ما اینو توی وارد کردن دیتا گفتیم که کاری بهش نداریم، یعنی همه رو به یک حالت وارد میکنیم، یعنی همه رو از 1 تا 5، از بسیار مخالفم تا بسیار موافقم وارد میکنیم. بعد میایم این عملیات رو روش انجام میدیم، این تغییرات رو انجام میدیم. حالا چجوری این تغییرات انجام میشه؟ یعنی اینکه ما بیایم بگیم یه سری سوالات که معکوس هستن نمرهشون رو برعکس در نظر بگیره. خب اینجا آیتم ها رو بهم گفته، آیتم شماره 1 2 3 4 5 الی آخر، که اینا نمرات معکوس دارن. من میرم توی فایل دیتا، قسمت ترانسفورم، دو تا حالت وجود داره، یکی recoding to same variable، یکی recoding to different variable. من فعلا با same variable میخوام کار کنم، چون سوالات معکوس رو میخوام روی خود سوالات بیاد این تغییرات رو انجام بده. اگر مثلا من میخواستم سوالات رو همون حالت عادیش رو نگه داره و بعدا از اون حالت عادی استفاده ای داشته باشم و بعد بیام روی یک سری ستونهای جدید متغیر رو معکوس کنم، یعنی سوالات رو معکوس کنم، میزدم این تو دیفرنت وریبل. ولی من این سوالات به دردم نمیخوره، یعنی حالت عادیشون به درد من نمیخوره. من باید حتما همون حالت معکوسش رو در نهایت در نظر داشته باشم. پس میزنم recording to same variable که روی خود همون متغیر، روی خود ستون بیا تغییرات رو انجام بده. پس recording to same variable رو میزنم. اینجا سوالاتی که مربوط به نمرات معکوس هست رو وارد میکنم. 1 2 3 4 5 6. سوال 1 2 3 4 5 6 9 11 و 12. 9 11 و 12 اینا رو وارد میکنم. توی قسمت old and new values میام اون کد معکوس رو میزنم، یعنی میگم که اگر کد 1 داشته ولیو جدیدش بشه 5، اگه کد 2 داشته ولیو جدیدش بشه 4، اگه 3 بوده که خودشه فرقی نمیکنه، اگه 4 بوده بشه 2 و اگه 5 بوده بشه 1. یعنی 1 2 3 4 5 تبدیل شد به 5 4 3 2 1 و هر کدوم از اینا رو که من وارد میکنم یه اد میزنم که این وارد بشه اینجا، تغییر پیدا کنه و اینجا برای من نشونشون بده. کانتینیو. حالا اگه یه سری شرط و شروط من داشته باشم برای انجام این عملیات، اینجا ایف کاندیشن رو میزنم. مثلا میگم که اینو برای مثلا فقط زنها اعمال کن، ایف جندر مساوی 1. اینو برای مردها اعمال کن، ایف جندر مساوی 2. مثلا اینطوری اینو تعریف میکنم، ولی من هیچ شرطی برای این ندارم، برای همشون میخوام این عملیات انجام بشه. پس اینا رو که وارد کردم اوکی میزنم. الان ریکوده انجام شد و توی فایل آوتپوت اینجا اوورد برام که ریکود کرد این سوالات رو به این صورت و در فایل دیتا ذخیره شده. و حالا من دوباره دیتا رو سیو میکنم. حتما هر عملیاتی که انجام میدید، چه روی فایل دیتا چه روی فایل خروجی،
سیوشون جداست و حتما اون دکمه سیو رو بزنید. خب پس مرحله اول چیکار کردم؟ اومدم سوالات معکوس رو شناسایی کردم و اونا رو معکوس کردم. مرحله دوم به دست آوردن نمره‌ای هستش که افراد از طریق این پرسشنامه به دست میارن. مثلا اینجا 13 تا آیتم دارم، داره تحمل ابهام رو میسنجه. خب پس من میام توی قسمت دیتا، میخوام یک متغیر وارد کنم برای من بگه که نفر اول نمره تحمل ابهامش چقدره، نفر دوم چقدره، نفر سوم چقدره، نمره این افراد رو به من بده. خب طبق توضیحات پرسشنامه اومده گفته که سوالات رو با هم جمع میبندیم و نمره به دست میاد. حد پایین نمرش 15، حد متوسطش 45 و حد بالا 75. پس من اینجا باید همین کار رو بکنم، بیام نمرات رو با هم جمع ببندم، بعد ببینم افراد نمرشون چند بوده، آیا زیر متوسطن، بالای متوسطن، در حد نمرات بالا قرار دارن یا پایین. خب چجوری من عملیات سطری رو انجام بدم؟ ببینید توی قسمت ترانسفورم، قسمت کامپیوت وریبل، همیشه عملیات سطری اینجا انجام میشه. چه شما بخواید جمع ببندید، چه بخواید ضرب کنید، تقسیم کنید، لوگاریتم بگیرید، اکسپوننشیال بگیرید، هر عملیاتی که به صورت سطری بخواید انجام بدید توی فایل SPSS همه از طریق کامپیوت وریبل انجام میشه. وقتی که کامپیوت وریبل باز شد، قسمت تارگت وریبل متغیر هدفم رو می نویسم، یعنی اون ستونی که باید ایجاد بشه. اینجا ستونی که میخوام ایجاد بشه چیه؟ اسمش تحمل ابهامه، همین متغیری که از طریقش پرسشنامه پخش شد. به هر حال از طریق این پرسشنامه میخوایم نمرش رو به دست بیاریم. خب پس من اینجا می نویسم تحمل ابهام. حواستون باشه این اسم متغیری هستش که جایگذاری میکنه توی فایل SPSS. پس همون محدودیتی که ما برای نیم متغیرها داشتیم توی وریبل ویو اینجا هم داریم. پس من اگر بیام بزنم دات ابهام، این بعدش به من ارور میده. حالا ببینیم ارورش رو. نیومریک اکسپرشن یعنی عملیاتی که من میخوام روی این متغیرها انجام بده. آیا میخوام جمع بسته بشه، میانگین گرفته بشه، تقسیم بشه، لوگاریتم بشه، هر چیزی که هست توی این قسمت مینویسم. حالا من میدونم خودم که جمع به صورت سام نوشته میشه توی SPSS و پرانتز میذارم. اگه میانگین بخوام به صورت MEAN یعنی میل نوشته میشه و پرانتز میذارم. هر چیزی که بخوام اینجا اگر خودم بدونم چی هست می نویسم. اگر ندونم از قسمت فانکشن گروپ میتونم این پایین پیداش کنم که چجوری هستش فانکشنش و از همون استفاده کنم. حالا من که مجموع میخوام، پس اینجا میزنم سام پرانتز باز. چی باید وارد کنم؟ تک تک آیتم های این پرسشنامه، یعنی سوال 1 2 3 4. ببینید هر چیزی رو که وارد میکنم دوبار اینتر میزنم، اینجا وارد میشه، یک کاما حتما باید بینش بذارم. حواستون باشه که کیبوردتون به صورت انگلیسی باشه، فارسی نباشه که این اشتباه میشه. 5 6 7 8 ادامه میدم تا آیتم 13 و پرانتز رو میبندم. خب اینجا من بهتون گفتم اینجا دات گذاشتم، این هم که وارد کردم. الان اوکی بزنم، ببینید اینجا برای من اوورد تحمل ابهام. حالا اگر مثلا توی این قسمت من از لاین استفاده میکردم، آندرلاین نبود، اوکی میزدم، ببینید ارور میداد. به من گفته variable name contains an illegal character، یعنی کاراکتر غیر قانونی داره بر اساس اون تعریف های SPSS.
پس من نمیتونم اینو تعریف کنم. پس یا بعد دات بذارید یا اصلا فاصله نذارید یا آندرلاین بذارید. از این موارد به این صورت وارد نکنید. خب پس من اینجا الان اومدم نمره تحمل ابهام هر کدوم از افراد رو به دست آوردم و اینجا خروجشو به من نشون داد. دوباره اینو سیو میکنم که داده هم نپره. برای مابقی پرسشنامه ها هم دقیقا به همین ترتیب. مثلا این پرسشنامه اضطراب اجتماعی هست. اول نگاه میکنم ببینم که آیا سوال معکوس دارم توی پرسشنامه یا نه. میبینم که توی تعریف پرسشنامه سوال معکوس وجود نداره، ولی بازم یه چک میکنم سوالات رو. ببینید سوالات بعضیاشون ممکنه حالت معکوس داشته باشن ولی توی تعریف پرسشنامه برای ما ارسال نشده باشه یا اصلا اونجا تعریف نکرده باشه اینو. پس ما خودمون وظیفه داریم که تک تک سوالات رو چک کنیم. اگه سوالی معکوس بود اون وارونش رو اعمال کنیم. مثلا اینجا گفته که هنگامی که در گروه هستم ترجیح میدم با محیط خود درآمیزم. خب این اوکیه، از مردم آمیزی لذت میبرم. ولی اینو نگاه کنید، گفته هنگامی که میبایست با شخص ناآشنا گفته رو در رو داشته باشم دچار ترس میشوم. خب این که با اون دوتا همسو نیست. یعنی چی؟ یعنی این سوال یک سوال معکوس هست، یک گویه معکوس هست. باز دوباره در گروه بیگانگان احساس آرامش میکنم. این خب اوکیه. ولی اینجا که گفته هنگامی که میبایست در گروه کوچکی از مردم صحبت کنم احساس خجالت میکنم، این باز دوباره یک گویه معکوس هست. پس صرفاً به اون مواردی که توی پرسشنامه نوشته شده اکتفا نکنید. ممکنه توی پرسشنامه سوال معکوس رو نگفته باشه، مثلا بهش اشاره نکرده باشه، ولی شما بعد میاید همینجوری پیش میرید، نمرات رو استخراج میکنید، مینویسید، میرسید به تحلیل، میبینید یه چیزی که باید ارتباطش منفی باشه مثبت شده یا برعکس. خب این دلیلش این موارد هستش که یه سری سوالات معکوس هست و باید حتما اینا رو در نظر داشته باشید. خب وقتی که اینا رو در نظر گرفتید، بعضی از پرسشنامه خودشون مثلا یه سری عوامل دارن، یه سری مؤلفه دارن. هم باید مؤلفه هاشون تک تک سنجیده بشه، محاسبه بشه، کامپیوت بشه، هم باید نمره کل اون متغیر سنجیده بشه. پس حتما اینو دقت داشته باشید. خب حالا که متغیرها به دست اومدن، سوالات معکوس مشخص شد، دیگه چه کار باید روی داده ها انجام بدیم؟ ببینید بعضی وقتا شما یه سری متغیر دموگرافیک دارید، مثل جنسیت، مثل وضعیت تأهل، میزان تحصیلات یا رشته. اینا حالتی هن که حالت کیفی هن و خودش کد گرفته. ولی بعضی وقتا یک متغیر مثل سن تعریف کردید و افراد اومدن سنشون رو با سال گفتن. مثلا طرف گفته من 20 سالمه، 15 سالمه، 40 سالمه، 30 سالمه، اومده به صورت عددی بیان کرده و شما اینا رو از قبل توی پرسشنامه گروه بندی نکردید و حالا میخواید این متغیر رو گروه بندیش کنید. بگید اگه مثلا زیر 25 ساله این عدد رو بگیره، 25 تا 30 سال هست این عدد رو بگیره الی آخر. یعنی به 4 تا 5 تا گروه اینو تقسیم کنید. چی کار میکنید؟ خب ما میتونیم اول چیکار کنیم؟ بیایم توی قسمت descriptive statistics، یعنی از قسمت آنالیز descriptive statistics frequency، من اینجا سن رو وارد کنم، جدول فراوانیشو بگم بهم نشون بده. خب توی جدول فراوانی میبینم که از 10 سال دارم تا 70 سال. خب طبق این جدول فراوانی و حالا فراوانیه که اینجا به من نشون داده شده، من میتونم مثلا بیام گروه هامو بگیرم زیر 25 سال، 25 تا 30 سال،
30 تا 40 سال، 40 تا 50 سال و بالای 50 سال. اینجوری میتونم در نظرش بگیرم. خب برای اینکه این کار رو انجام بدم میرم تو قسمت ترانسفورم، بازم از ریکد استفاده میکنم، منتها این دفعه فرق میکنه، میگم ریکد into different variable. چرا؟ چون متغیر سن رو به صورت کمی هم من میخوام داشته باشم، نمیخوام اون اطلاعاتم از بین بره، چون احتمالا یه زمانی به دردم بخوره، زمانی که من بخوام از میانگین اون سن استفاده کنم خود سن به دردم میخوره. حالا میخوام برای اینکه بتونم یک جدول فراوانی، نمودار فراوانی براش ارائه بدم، بیام به صورت کیفی هم اونو داشته باشم. پس میزنم recode into different variables. اینجا میام متغیر سن رو وارد میکنم. ببینید خودش یه فلک زده، علامت سوال گذاشته، یعنی گفته تو کدوم ستون میخوای ببری و با چه نامی. میگم که به نام کد سن و چنج میزنم. بازم اینجا کد سن که می نویسم یا دات باید بذارم یا آندرلاین، نمیتونم از این سری موارد یا همجور فاصله اینا استفاده کنم چون ارور خواهد داد. خب قسمت old and new values، اینجا باید تعریف کنم که زیر 25 سال رو بیا بذار 1، 25 تا 30 سال رو بذار 2 و الی آخر. خب زیر 25 سال اینجا range lowest true value، یعنی زیر 25 عددش چی باشه؟ 1 باشه. توی قسمت نیو ولیو می نویسم 1. 25 تا 30 بذار 2، 30 تا 35 بذار 3، 35 تا 40 بذار 4، 40 تا 45 بذار 5 و میتونم بگم مثلا بالای 45 هم باشه 6. رنج ولیو ترو هایست رو میزنم، میگم بالای 45 رو بذار 6، یا میتونم بزنم all other values رو بذار 6، فرقی نمیکنه. اد اینجا 1 2 3 4 5 6 تعریف شد، کانتینیو و اوکی. خب ببینید توی خروجی این پایین بر من نوشته که سن ریکد شده، رفته توی ستون کد سن قرار گرفته و به این صورت هم ریکدش بوده. خب اینجا میبینم کد سن به این صورت عدد 1 و 2 اینجا قرار گرفته، 1 2 3 4 5 و 6 اینجا قرار گرفته. حواستون باشه وقتی که مثلا من میگم که زیر 25 سال، 25 تا 30 سال، میاد اون 25 رو جزء گروه 1 قرار میده. ببینید اینجا 25 جزء گروه 1 قرار گرفت، 30 جزء گروه 2 قرار میگیره، یعنی اون کران بالای جزء گروه قبلی قرار، یعنی جزء همون گروه قرار خواهد گرفت. اینجا پس من بخوام اینو تعریف کنم حتما توی قسمت variable view جلوی همون متغیری که ایجاد شده قسمت values اینجا بنویسید که 1 یعنی کوچکتر مساوی 25، 2 یعنی 26 تا 30 هم 26 رو داره هم 30، 3 یعنی 31 تا 35، 4 یعنی 36 تا 40، 5 یعنی 41 تا 45 و 6 یعنی بالای 45 یا بزرگتر مساوی 46. اد میزنم و اوکی. اینجا دیگه اینا رو به صورت لیبل به من نشون خواهد داد. اگر اینو بزنم قسمت ولیو لیبل، به صورت لیبل میتونم ببینمش و دیگه میتونم از طریق این متغیر، این ستونی که ایجاد کردم، جدول فراوانیشو رسم کنم یا نمودار فراوانیشو رسم کنم. خب
بعضی وقتا توی داده ها یه سری دیتا وجود داره که من میخوام اونا رو اصلا حذف کنم یا به عنوان دیتا میسینگ تعریف کنم. توی همون قسمت ریکودین تو same variable یا different variable فرقی نمیکنه، هر کدوم که بریم همون قسمت رو داره. من فقط میخوام بهتون نکتهش رو بگم. حالا من از اینجا ریکال میکنم اون کاری که از قبل انجام شده، مثلا ریکودین تو same variable رو میزنم. قسمت old and new values رو که بزنم هم میتونم بگم یه سری میسینگ هایی که هستش رو بیا مثلا با فلان عدد جایگذاری کن، هم میتونم بگم که اگه مثلا یه عددی این بود بذارش میسینگ. هر دوتا حالت براش برقرار هستش. پس هم میتونم یک میسینگی رو عدد بهش بدم، هم میتونم اگر یه عددی داشته باشم که پرت باشه و من نخوام اینو جزء محاسبات در نظر بگیره، اینجا بگم به عنوان میسینگ در نظرش بگیر و بذارش میسینگ. پس این کار رو هم از اینجا میتونید انجام بدید. خب امیدوارم که این جلسه براتون مفید باشه. لایک، شیر و سابسکرایب یادتون نره. حتما فالو کنید این آموزش ها رو. در جلسه بعد میپردازیم به آمار توصیفی که از این داده ها میتونیم استخراج کنیم و چجوری اونا رو گزارش کنیم. موفق باشید. وقتتون بخیر.